کدوم آموزشگاه تا این وقت درس میده؟ زنمو من به رومی گفته بودم که امروز درس عملی دارم. رومی بهت گفتم نه؟ فراموش کردم که بگم، ببخشید. بازم الان ساعت 3. این ساعت که نگهبان آموزشگاه میره. اتوبوسم که 10 دقیقه‌ای میارد، اما الان نیم ساعت شده. با اتوبوس نیومدم، پیاده اومدم. از آموزشگاه تا خونه؟ خدا، خیلی راهه. عجب، پس جدیدن توی خیابونم ول میچرخی. آره دیگه، اگه دختر خودم میبودی میدونستم چجوری بهت بفهمونم و تنبیهت کنم، اما جلوی تو اگه سخت نفسم بکشیم مامان بزرگت نفس ما رو قطع میکنه. آفرین دخترم، خیلی عالیه، همینطور باش. نه من پول اتوبوس نداشتم.